اصلا وقتی در بهترین حالت خودش قرار داره که هیچی ازش ندونید و نهایت تریلر رو دیده باشید. خودم هم 100 باری تریلر رو دیدم و قفلی می‌زدم شکلی که وایس اکتور کلمه مانگاکاکا رو میگه، که جای خودش جالبه چون وایس اکتور اولین کارشون بوده و باز انقدر خوب بودن که من تو تریلر رو شکلی که یه کلمه رو داریم یه قفلی زده بودم. 漫画家か。 تریلر جای خود، اما ویدیو دیدن بحثش جداست و ترجیح اینه بعد از دیدن اثر بیشتر راجبش بخونید و ببینید که مسیر ذهنی و پیش زمینه عجیب و غریبی نداشته باشید، یا محدود کنید برداشت‌های خودتون رو به خاطر شخصی دیگه. به اثر اعتماد کنید و خودتون رو بهش بسپرید که باش کلی کار دارید. اثر چیزای زیادی تو خودش جا میده، ولی به خصوص رو کریتیویتی، هنر و نقاشی، ارتباط بین سازنده و مخاطب و دوستی سوار میشه و کاراکترها رو از دبستان تا راهنمایی دنبال میکنه. سطح احساسات در لولی سوپرنچرال قرار داره که کلمات کفایت نمیکنه و یک دنیای پارالل خلق میکنه برای چی میشد اگه ها و دری که بین دو دنیای متفاوت هست و شکل ارتباط اینها. اصلا کلا 1 ساعته، پس همونطور که گفتم بیشتر از این جلو نیاید، چون روند ویدیو نه تنها هیوی اسپویلره بلکه شخصی سازی شده ویدیو و این مسئله در صورتی که اثر رو تجربه نکرده باشید و یا دوست نداشته باشید آزارتون میده. شخص خودم خیلی دخیلم در متن و نتونستم پیوستگی بدم اونطور که باید، به خصوص که الان بازنویسی دارم میکنم از تیکه تیکه متن‌هایی که نوشتم در طول 10 ساعت و چون نمیخوام چیزی حذف کنم باز شاخه به شاخه خواهد شد، شاید یکم مرتب تر حداقل، و این ناتوانی بنده در چیدن کلمات کنار هم میتونه آزاردهنده باشه. چون خود اثر هم با 2 قانون کمتر مساوی بیشتر و قانون رو بدون و بعد بشکنش جلو میره و ریاضی نیست که من بخوام هر بار به یک فرمول برسم و یک تجربه شخصیه و سابجکتیو. من خودم هم از بعضی جاها چندین برداشت دارم. بالاخره خود اثر هم میگه بدون فکر نقاشی بکن، یا به شکل دیگه‌ای just listen to the music. پس هدفم این نیست برداشت قطعی از چیزی داشته باشم، صرفا این توضیح‌ها و این شکل نوشتار برای اینه که ناراحتم، شاید اونطور که باید حسی که در آن من رو نمیتونم کپچر کنم، هیچ وقت هم نتونستم، البته چه سر ویدیو بلوپریت باشه چه بیگینرز گاید، و تبدیل به ویدیوهایی شدن برام که قابل توجه نیستن و این ویدیو هم شاید همین باشه. هرچند دوست دارم این حسو که نمیتونم چیزی رو تعریف کنم، لذت میبرم از این حس چیزی که نمیشه شرحش داد و کلمات براش کافی نیستن. نمیتونم جلوی خودم رو بگیرم و به این فکر نکنم که شاید یک نفر دیگه هم اثر دیده باشه و دقیق متوجه بشه چی میگم. در هر صورت شرایطی پیش میان که یک نفر راجع به ما چیزی میپرسه و بهش میگیم برو فلان اثر رو نگاه کن، چون میدونیم جدای از نظر شخصی ما و کنار هم قرار دادن یک سری کلمات اون شخص قراره برداشت خودش رو در هر صورت داشته باشه، پس اون اثر رو بهش معرفی میکنیم تا ما رو ریپرزنت کنه یا باهاش صحبت کنیم. پس حالا شاید با هم بتونیم بعد تماشای اثر دوباره به عقب نگاه کنیم و متوجه احساساتی بشیم که در کلمات چیده نمیشن، چیزی فراتر که فکر کردن بهش من رو به تپیدن قلب و زنده بودن وادار میکنه. میگم برام جالب، دقیقاً بیشترین اثرهایی که دوست دارم براشون هیچ ویدیویی ندارم، ولی اینجا تمام تلاشم رو سعی میکنم بکنم. قولی که اثر میده و کل اثر شاید به نظر ساده بیاد، ولی شکلی که عمق میگیره ستایش کردنیه برای من، و حتی اگه تکراری هم باشه، همیشه گفتم که یادآوری یک سری موضوع همیشه به خاطر شکل کارکرد مغز انسان خیلی نیازه، چون قرن‌ها یک سری اتفاق داره میفته و چیز جدی نیست. دلیل بر این نمیشه که نسبت بهشون خشک و بی‌حس بشیم و به اشتباه یک سری چیزا رو نورمالایز کنیم. و قطعاً میدونیم هممون دیگه که هر اثری با هر خطایی ممکنه اولین بار جلوی یک مخاطب به خصوصی قرار میگیره جادویی ترین تصویر ممکن باشه که هیچ چیزی نمیتونه اون تجربه رو تکرار کنه و در هر صورت فراموش نشدنی میمونه، به خاطر اینکه میتونه موجب چه چیزهایی بشه و تأثیری که اون بر روی انسان میذاره. چی باعث میشه بخوام راجع به اثر انقدر صحبت کنم؟ حقیقتا خیلی چیزها. یک اثر بورینگ و ساده دقیقا همون کاری رو میکنه که ازش انتظار داری، و از اون طرف یک اثر کیاتیک هم میتونه غیر قابل تحمل باشه، هرچند که اون کیاتیک بودن تو همین اثر میتونه جای هیومر داشته باشه، ولی برای همینه که اکثر آثار یک ترکیبی از این دو هن. یک سطح ساده ولی عمقدار برای داشتن توانایی کنترل امواج اون پیچیدگی و چیزهای غیر قابل پیش بینی.
صرفا یک جواب ساده وجود نداره برای چیزها. میفهمم شاید به نظر عجیب بیاد که چطور ممکنه یک نفر راجع به یک اثر این شکلی با این حس تعریف کنه که چینسا من اصلا همچین چیزی رو تو خودش جا میده. ولی بعضی جا صرفا باید عمیق نگاه کرد و نه تنها همینطور گذر نکرد، به اون فضاهای خالی که نویسنده گذاشته تا خودمون رو پر کنیم هم توجه کرد. به نظرم در رابطه با ویگاتسکی و زون آف پراکسیمال دیولپمنت و در کنارش هرج و مرج و نظم، سادگی و عمق در داستان بخونید اگه دوست داشتید، به خصوص این زون آف پراکسیمال دیولپمنت. من برای دیدن اثر آماده نبودم، ولی برنامه ریزی عجیب و غریبی داشتم. هم لوکبک رو خیلی وقت منتظرش بودم برای شماری میکردم، هم میدونستم آرکین به خاطر اون بخش محتواسازی ممکنه خیلی وقتمو بگیره. درگیر متافور دی فانتازیا هم که هستم، ولی همه اینا توجیهه و بیشتر چیزی که باعث میشد یکم هم که شده بخوام فاصله بگیرم این بود که میدونستم قرار روم تاثیر بذاره و همین کارو هم کرد. به خاطر اعتمادی که به اثر داشتم و جوری که خودمو بهش سپرده بودم و اینکه پس ذهنم همش میدونستم یه اتفاقی قراره بیفته. هر لحظه‌ای که این دو کاراکتر کنار هم میگذروندن جوری نیمه اول اشکم رو در می آورد که اینطوری بودم هنوز چیزی نشده، چی داری اشک میریزی؟ در دقایق پایانی مبهوت بودم اما هنوز چشمی خشک نداشتم. لوکبک از قبل هم یک مانگای حائز اهمیت و خاص بوده و این سوال کاملا برحقیه که چرا باید همچین چیزی ادپت بشه؟ چرا هر چیزی باید ادپت بشه؟ چرا باید حتما یک فیلم چون زبان کره‌ای داره ریمیک بشه؟ چقدر مگه اون لنگویج بریرها یا هر بریری که هست چقدر مگه اذیت میکنه؟ به خصوص که یک سری چیزها فقط در یک مدیوم به شکل خاصی میتونن روایت و تجربه بشن. حالا چطور میتونه ادپتیشن از قدرت مدیوم خودش استفاده بکنه تا اثر رو خاص‌تر کنه، که در همین مورد اثر رو میشه زد یا تعریف کرد ازش. انیمیشن، رنگ فوق‌العاده است، از قدرت و خلاقیتش استفاده میکنه اونجایی که باید. یه چیزی که مهمه و دوست دارم همه حرفایی که میزنم پس ذهنتون داشته باشید، چون آخر ویدیو بازم روشون سوار میشم، اینه که باید در نظر گرفت چه نویسنده چه مخاطب هم باز بخشی از داستان هستن و درش نقش دارن و چیزی بهش اضافه میکنن. اثری که با دیدهای مختلفی میشه دید و چندین بار سراغش رفت. همون اول دوربین در فضای خارج از خونه قرار داره و از پنجره وارد اتاق فوجینو میشه، اما ما از پشت در به کاراکتر و اتاقش نگاه میکنیم، به شکل دیگه‌ای وارد دنیای اون میشیم، اما جوری که به دوربین نگاه نمیکنه انگار میخواد چیزی رو از ما مخفی کنه یا متوجه انتظار و حضور ما نمیشه، تمرکز رو کارش داره. حالا بعد مدتی به دوربین نگاه میکنه، کات میخوره رو ایده های داستانیش که از طریق انیمیشن به خوبی به خودشون جون میگیرن، که از همون اول جذابیت و دلربایی خودش رو داره. چیزی که برای ما بامزه است و مشکلی نداره، یک طرح استلایز شده. اگه بچه بودن و به تجربه کاراکتر رو در نظر نگیریم، هنوز برای ما بامزه است و هر چقدر برای ما اوکیه ممکنه برای بقیه هم تمسخرآمیز. و فوجیموتو نویسنده اثر کلا به شکل‌های مختلف این روابط انسانی و سوشال قضیه رو تو اثرهاش جا میده. اثر تو یک باز زمانی کم خیلی کارهای زیادی رو انجام میده. مثلا همین که کل کلاس با آرت رئالیسم واکنش بهتری نشون میدن و تکنیکالی بهتر هم هست، ولی نه به خاطر اینکه رئالیسمه، که اثر یه کار خوبی هم که میکنه قبل نشون دادن واکنش بقیه به اون نقاشی‌ها حس اون نقاشی‌ها رو به شما نشون میده و شکلی که بهشون رنگ و جون میده میبینی که کاملا دو حس متفاوت رو کپچر میکنن و در یک نقطه به خصوصی به هم برتری ندارن حتما و اون سابجکتیو بودن قضیه رو براتون در میاره. کلا خیلی انیمیشن و ویژوال استوری تیلینگ قضیه خوبه و در رابطه با ایرادی که گفتم نکته جالبش اینجاست که دقیقاً انقدر اثر خوبه که ایراد به خودش میگیره. تو بخش اول انقدر خوب یک سری لحظات تک پنلی توی مانگا رو در میاره و انیمیشن بهشون میده که نمیشد 20 دقیقه پایانی این درخواست رو نکرد که چرا یک سری جا اونقدر اکسپرسیو نیست. مانگا صرفا انگار رنگ شده یا حتی شیدینگ خودش رو هم از دست داده به نسبت مانگا، نه خود انیمه، که توی مانگا از طریق اون شیدینگ اون احساسات پیچیده و چیزها رو بهتر نشون میده که خیلی سختگیریه و اصلا دلم نمیخواد از یک سری کلمات استفاده کنم و بگم پاور پوینتیه، ولی خب قبلا هم گفتم هر چند ویدیو مجزا براش درست نکردم
که بیشتر ادپتیشن ها همیشه یه هویتی یا چیزی رو جا میندازن و همیشه هر مدیوم یه شکلی میتونه حسهای شما رو تریگر کنه، ولی توی این ادپتیشن اگر که مانگا رو تجربه کردید و با تجربه مانگا هیوی اسپویلر دارید میاد جلو چون راجع به انیمه مطمئن نیستید، بدونید که دینش رو ادا میکنه به مانگا. و میگم مهم اینه اونجایی که باید اثر از قدرت انیمیشن استفاده میکنه که باعث تقاضا برای بهتر بودن یک سری جاها میشه، نه بد بودنش یا چیز دیگه ای. اگه به خاطر بودجه و اینا بوده که قابل درکه، ولی در هر صورت باید در نظر گرفت که جدای حسی که باید درآورده و هدفم همینه، اینکه چی رو تو خودش جا نداده بهتر اینطور بهش نگاه نکنیم که آقا بخشی از حقیقت رو تو خودش جا نداده، حذف کرده. حتی اتفاقا هر چی فوکس تره بهتره. همونطور که کارگردان هم همینطور بوده و همین رو میخواسته. اینجور گفته که 90 دقیقه هم میتونستم بکنم اثر رو، ولی با توجه به خیلی چیزها نمیخواستم همچین چیزی رو. بله باید در نظر گرفت که تو هر شرایطی با هر دیدی و هر چیزی که میشه گفت یک کریتیو چویزه نقد وارده و باید نقد باشه، منتها چطور نقد کردنه که موجب ناراحتی و مزخرفات میشه. مگر نه نقد یک چیز بایدیه، در نظر گرفتن یک سری چیزها اوکیه. کسی که بگه نباید یک سری چیزها رو نقد کرد تو یک دنیای دیگه است. گفتم چطور نقد کردن مهمتر از خود نقد کردنه و فراموش نکنیم ایراد گرفتن یا حتی بد بودن چیزی نقص کننده احساسات شما یا اینکه چطور اثر برای شما خاصه نمیشه. با پایان اثر و خیلی چیزها و همه چی میتونم تصور کنم که بازم کسی اینطور باشه که کاش اینطوری میشد، کاش اونطور بود. همین الان نظر مخاطبا رو میشنویم که چی دارن میگن و ارزش نداره این حرفا، ولی باشه هرچی شما میگید. صرفا باید بگم یه بار دیگه همین اثر نگاه کن، دقیقاً راجع به همین موضوع داره صحبت میکنه. البته صنعت کلا چیز عجیبی، یک سری واکنش‌ها، یک سری رفتارها به خاطر کنش همون صنعته. چیزی که در بین خاکسترهای باقی مونده آتش درون شما رو باری دیگه روشن میکنه، چیز دیگه‌ای ممکنه جوری خاموشش کنه که نسل آتش از بین بره و طوری که همه چی خدشه‌دار میشه و آزاردهنده و روح شما رو از بین میبره و تاریک میکنه. با این حال جالبه که دست از جلو رفتن بر نمیداره، چه مایه مخاطب باشیم چه آرتیست. و در این شرایط هم حتی اگه تروماتایز شده یا هر چی، به جای هیل کردن به ساختن ادامه میده که قابل درک و شرح نیست. و متوجهم که تراژدی میتونه موجب خلق یک چیز بهتر بشه، ولی یک سر جا به چه قیمتی. خیلی چیزها رو میشه در نظر گرفت که قابل بحثه و هر کسی در هر صورت یه دید بهش داره، ولی من یک سر جا توی این مورد به خصوص ترجیح میدم حتی اگه موجب ساخت چیزی نشه، سازنده بتونه خوشحال باشه با هر کاری که میکنه، نه اینکه هر چیزی بهش آسیب بزنه. حتی مخاطب که اثر رو تجربه میکنه و بعد میاد جوری به هزار تا چیز گیر میده و سازنده رو میخواد به قتل برسونه که آدم میمونه این چه موجودیه. میخوام بگم که صنعت عجیب و غریبه، سازنده ها عجیب و غریبن، هر چی عجیب و غریبه و هر چقدر هم یک سری جاها سخت برخورد میکنم با چیزها و راجع به تکنیک ها و چیزهای مختلف صحبت میکنم که شخص انجام داده تا صرفا بهتر بتونه سرمایش رو تضمین کنه، بنده اکثر ساخته ها رو دوست دارم، ساختن رو دوست دارم، به خصوص چیزهایی که حالت هوماژ، پشن پراجکت، لاو لتر، ادای احترام دارن. چیزای اینطوری معمولا خطا اهمیت نداره، اصلا به صنعت و تکنیک توجه نمیکنه، اصلا دیده نمیشه. حالا میشه بحث کرد که اثر چیه، صرفا یه رفرنس ساده است به موزیک دون لوک بک این انگر، یا چطور پارالل میشه با اثر دیگه فوجیموتو یعنی سیسترز، و مهم نیست هدف سازنده چیه، یه سری جاها یا نقش سازنده تو داستان چیه، اصلا مد نظرش رو بی خیال. همین که منو به اینجا رسونده باز فن هنر رو میرسونه. سازنده نمیتونه متصور بشه که چیزی که ساخته میتونه چه واکنش‌های عجیبی رو که خودش به هیچ وجه نمیتونه تصور کنه تریگر کنه. من حتی تا حدی میرم که میگم این اثر طعنه‌ایه به مخاطب‌هایی که درکی از پروسه ساخت هیچی ندارن و انقدر کم حوصله‌ن که با یه فاصله افتادن بین مانگا میخوان سازنده اثر رو به قتل برسونن. چه شکل فن بودنه.
اثرهای فیکشنال چیز عجیبی ان کلا، چون همین الان خود من اینطوری هم که یه سری اثرها رو نسخه دوشو در نظر میگیرم وجود نداره، چون صرفا به همین سادگیه. چون نویسنده اگه بخواد یه چیزی تغییر کنه هیچی اهمیت نداره، به سادگی اینه که بگه فلان چیز کنه نیست دیگه. ولی دقیقاً همون لحظه یه شخصی میاد میگه فلان ناول یا کاراکتر فیکشنال زندگیش رو نجات داده و این تأثیر هنر و فیکشن رو مردم خیلی چیز عجیبیه. متافورم دارم بازی میکنم، اصلا یه پکیج عجیب و غریبی از احساسات شده. تو بخش سوشال و اون روابط انسانی قضیه زیاد میشه صحبت کرد و هر کسی هم یک جور میتونه بهش نگاه کنه، ولی چیزایی که اثر تو خودش جا میده نبوغی رو داره که باعث میشه تو مدت زمان کم هم عمق داشته باشه، هم چیزای زیادی تو خودش داشته باشه. چطور؟ نویسنده بذر یک ایده‌ای و تصوری رو تو ذهن شما میکاره و دیگه دست شماست که چقدر بهش آب بدید و اونقدر بزرگش کنید که جلوی دوربین رو بگیره و تنها چیزی بشه که بهش توجه میکنید. این تنش و جنون و کیاتیک بودن چیزها، دروغ و غرور و زندگی برای رضایت مردم و همه چی. من تو این بخش ممکنه به یک سری چیزا در حد تک خط اشاره کنم و متوجهم خیلی حرفا که میزنم تکرار همون چیزی باشه که دقیقاً خودتون هم تو اثر دیدید، ولی نمیخواستم همچین چیزی جلوی من رو بگیره که باز بهشون اشاره نکنم. تمام خاص‌ترین لحظات اثر و اصلا هر چیزی که موجب میشه اثر جلو بره و اون بخش سوشال قضیه، چه از آخرش که یک نفر به خاطر تصور این که ایده و ساخته هاش دزدیده شده، به خاطر ارتباط غیر مستقیم و شانسی دو چیز عزیزانی رو به قتل برسونه و اون اورجینالیتی قضیه، چه تا واکنش افراد متفاوت و فرقش. وقتی 1000 نفر همینطور نظری میدن که مثبت یا منفی، تاثیرش کمتره نسبت به شخصی که در حیطه کاری شماست، از شما بهتره و یهو بهتون میگه شما رو دوست داره و موجب یک ایموشنال ریلیز میشه زیر بارون که شرح ندادنیه. چیزای مسخره و کودکانه‌ای که با یک نفر میمونه و چه مسیری که درگیرش نمیکنه به خاطر یک سری تک کلمه. یه مسئله روانشناسی افتادم که اگه بتونم ویدیوشو پیدا کنم، دقیقاً نمیدونم تو کدوم ویدیو دکتر کی بود صحبت می‌کرد اصلا راجع به این قضیه، که میگه شما تو هر بازه از زمانی ممکنه با یک نفر به یه مشکل ساده بخورید که سبب احساسات نامتعادل و شدید بشه، که فرداش که هیچ چند ساعت بعد هم واقعا مشکلی با شخص دیگه ندارید و فراموش میکنید اون موضوع رو، اما بعد مدت به خصوصی شما ممکنه هنوز اون حس رو در خودتون نگه دارید و با اون حس سراغ همه چی برید و متوجه نشدن گذر زمان و شکل رفتار شما با چیزها باعث بشه یک جای به خصوص به خودتون بیاید و وقتی دنبال دلیل گشتید که چی شما رو به اینجا رسونده، خودتون هم باور نکنید فلان رویداد ساده که ازش گذر هم کردید باعث همچین چیزی بوده. حالا کاراکتر ما هم چیزی رو برای ما ریپرزنت میکنه، از اینکه چطور همه تو کودکی ساپورتش میکردن و هولش میدادن به یه سمتی، تا وقتی که بزرگتر میشه حالا همه یک سری کارها رو محدود به یک بازه زمانی میدونن و حالا خودشون این شخص رو میکشن عقب، ایمپاستر سیندروم بهش میدن، فشار جامعه و سیستم و برتری و اولویت بندی اقتصاد به صرف ساختن و یک سری چیزها و اینکه چطور با دوتا واکنش ساده زندگیش رو چرا تغییر شد که باعث بشه از خودش بپرسه چی باعث این چیزا شد، چه ارزشی داشت، که چقدر هم زیبا جواب داده میشه. عجیبه که تو طول تاریخ چطور یک سری چیزها انقدر ساده جرقه میزنن و با هم کانکت میشن که اون جرقه موجب ساخت چه چیزهایی که نمیشه و چطور این چیزها رو هم تاثیر میذارن. میشه واسم شگفت انگیزه، دوست داشتنی و عجیب و غریب و خارق العاده است ارتباط یک سری انسان ها و میگم اون تاثیرگذاری اثرها رو هم و مصرف یک محتوا موجب خلق چه چیزی که نمیشه. برگردیم سراغ اون چیزای سوشالی که توی اثر هست، اون تسلیم شدن یهویی و سخت بودن شروع یا متوقف شدن به نسبت صرفاً ادامه دادن یا برگشتن به چیزی، حتی اگه بدونید برتری‌های خودش رو داره و میتونید با دانش و شکل دیگه‌ای سراغ اون چیز برگردید. رقابت پوچ و خالی فوجینو با کسی که طرفدارشه، نه کسی که میخواد زمین بزنتش. اصلا ارتباطی که این دوتا با هم نگرفتن و با تصور ذهنی خودشون نسبت به هم دارن جلو میرن،
اینکه دقیقاً این الهام دهنده از کسی کار رو انجام میده که ساپورت نمیشه و از همه طرف طرد میشه تا چیزی نرمال رو انجام دادن که برای بقیه نرمال طرح شده. Stop fucking being normal. تکیه کردن به دیگری و تنها بودن، مقصر دونستن و دنبال دلیل گشتن، فانتزی ساختن، واقعاً عجیبه. و در آخر هم میدونیم همه لحظات و همه چی مثل قطار با خود کاراکترها میگذره. وقتی اثر تمام شد نمیدونستم چیکار کنم، نتونستم ویدیو ضبط کنم، نتونستم گیم بزنم، نتونستم متن بنویسم، فقط دوباره به اثر فکر میکردم و خاطره ها رو برای خودم زنده میکردم که ما بین متنها انقدر یاد چیزهای مختلف افتادم که زیاد از خودم نوشتم، ولی برای اون پیوستگی و بیشتر صحبت کردن به نسبت اثر همشون رو میذارم آخر ویدیو. باز نگاه میکردم به اون مانگای 4 پنلی که کیوموتو کشیده و فوجینو قهرمانی که با نقاشیش یک بار زندگی اون رو نجات داده بود و با تمام اون تراژدی همین یک بار زندگی که نمیشه تغییرش داد شاید بهترین باشه. بالاخره همین تایملاین بهترین زندگی بود که کیوموتو داشت و حالا فوجینو هم یاد میگیره که چطور از گریف بگذره و به زندگی به شکل دیگه‌ای و شاید با هدفی والاتر ادامه بده. Most people don't spend a lot of time thinking about poetry, right? They have a life to live and they're not really that concerned with Allen Ginsberg's poems or anybody's poems until their father dies. They go to a funeral, you lose a child, somebody breaks your heart, they don't love you anymore. And all of a sudden you're desperate for making sense out of this life. And has anybody ever felt this bad before? How did they come out of this cloud? Or the inverse, something great. You meet somebody and your heart explodes. You love them so much you can't even see straight. You know, you're dizzy. Did anybody feel like this before? What is happening to me? And that's when art's not a luxury, it's actually sustenance. We need it. یک دریچه‌ای به ارتباط مدیوم‌های مختلف، زبان بی زبانی، ارتباطی فراتر که غیر قابل تعریفه. چطور میتونم همین مسئله لسیزمور رو من هم رعایت کنم؟ چطور میتونم ویدیو رو خراب نکنم با بارش فکری و سنگینی رسام رو کیبورد بابت نوشتن هر کلمه؟ این که بنویسم اثر رو ببینید کافیه. اثر یک متافوره، جوری حالت اساری به خودش میگیره زبونم بند میاد. درون هر کدوم از ما کیوموتو همیشه زنده است. همونطور که گفتم اثر به خاطر خوب بودنش میشه به شکل‌های مختلفی نگاه کردش و چه جزئیات درون اثر باشه چه خارج از اون به نسبت نویسنده و در نظر گرفتن اونا خیلی چیزها رو تغییر میده. ما حتی نمیدونیم فوجیموتو چند سالشه و همین الانش هم میتونید ببینید چطور این قضیه باعث شده به شکل‌های مختلفی مردم به اثر نگاه کنن و پیدا کنن این کانکشن ها رو. من خودم اونقدر نمیدونم و فعلا برام مطرح نیست و خود اثر به تنهایی زیباست و نیازی نیست حتما based on true story باشه تا اون چیز استعاری و پارالیلی که میگم رو از دست بده یا تو خودش جا بده. کلیت حرفم اینه در اصل که بعضی موقع دونستن یک حقیقت 100% یه نشونه ایست بهمون میده که فرصت نمیده یه قدم جلوتر فکر کنیم و انگار المان‌های داستانی گم میشن، ولی فعلا میبینید که حذف یک المان از دنیای واقعی حتی که اگه بگیم اطلاعات ما نسبت به خود فوجیموتو باشه چطور باعث میشه هر کسی یک جمون فضای خالی رو پر کنه و این برداشت‌های زیاد و بایوگرافی بودن قضیه موجب میشه اینطور نگاه کرد که در اصل هر دو کاراکتر خود مانگاکا و نویسنده رو پرزنت میکنن. فوجینو و کیوموتو دو روی مختلف یک سکه هستن، یکی استالایزد نقاشی میکنه و دیگری رئالیسم، درگیری بین این دو که برای یک نفره که بعدم ویدیو مجزا سر این درست میکنم چه این دو روی سکه بودنه باشه چه استالایزد و رئالیسم، ولی به این سادگی هم نیست که یکی خجالتی یکی نه، یکی مثبت یکی منفی، هیچ وقت اصلا خودش تو اون لول نمیبره. دو روی سکه یک جاب هم نیاز دارن و حالا که با هم به مشکل میخورن با به عقب نگاه کردن دنبال تغییر و چیزی هستن برای پیدا کردن مسیری بهتر. و چه توهم خطاب بشه چه رویا، حقیقت اینه که فوجینو با دیدن اون نقاشی اینطور تصور میکنه که اگه اون روز با کیوموتو صحبت نکرده بود نه تنها سررشته در چیزی داشت که کارآمده بلکه کیوموتو هم به هدفش میرسید. هرچند این نادیده گرفتن یک سری چیزای کوچیک و بزرگه. همونطور که گفتم اصلا فرصت زندگی که کیوموتو داشت دقیقاً با همون نقاشی و رویا بود که میشه دید یک بار فوجینو زندگیشو به عنوان قهرمان نجات داده بود
و آخ که چقدر شیرین و تلخ بود این لحظه برام. و به طرز بامزه‌ای همونطور که از طریق یک تیکه کاغذی که از دری بسته به زندگی کیوموتو راه پیدا کرد و یک بار نجاتش داد، حالا یک بار دیگه کاغذ دیگه ای از زیر این در رد میشه و جور دیگه فوجینو رو نجات میده و دری باز میشه به یک دنیای دیگه. حتی کیوموتو تو مدرسه هم داشت در چینسامن میکشید و دنیایی که فوجینو خلق کرده رو انگار میخواست وارد بهش بشه. همونطور که اول ویدیو گفتم سطح احساسات توی یه لول سوپرنچرال و کاسمیکی قرار داره که یه تیکه کاغذ پاره در دستان فوجینو که به نظر یه واکنش منفی میاد فریاد و التماسیه برای نجات کیوموتو که در دنیای پارالل به دستش میرسه، ولی حقیقت اینطور کار نمیکنه. از پشت در و پنجره نگاه میکنیم به هم و دنیای همدیگه رو دنبال میکنیم و هرچند هیچ وقت نمیتونیم هر دو در یک اتاق قرار بگیریم و یک در بین ما فاصله میندازه، ولی این ارتباط آرتیستیک قضیه باعث میشه رو زندگی هم تاثیر بذاریم و به هم نزدیک تر بشیم، اونقدر نزدیک انگار یک زندگی رو داریم تجربه میکنیم با مصرف کردن یک سری محتوا، هرچند دو شخص جداگونه با زندگی جداگونه هستیم. این نقش سازنده و مخاطب انقدر درست آمده که شاعرانه میکنتش. خیلی دوست دارم مدیوم های مختلفی رو که باعث میشن ما خودمون رو به اشتراک بذاریم و همونطور که گفتم دنیا و دری که باز نمیشه رو با یک مانگای 4 پنلی به هم متصل کنیم. حتی وقتی ما میریم خاطره‌ای که ما به اشتراک گذاشتیم و چیزی که ساختیم به یاد میمونه و میتونیم از این اتاق ذهنی برای خودمون لذت ببریم یا شاید برای دیگری بذاریمش که به شکل عجیب و غریبی شیرین و تلخ باشه، عزیز باشه براش. دوست داشتن، ساختن و دانش و یک سری چیزا با هم گره خوردن و من نمیخوام لحظه‌ای رو متصور بشم که در بازه زمانی از زندگیم چیزی نسازم یا ساخته دیگران رو نبینم و نتونم تجربه کنم. هرچند که همچین موقعیتی پیش اومده و این یاد نگرفتن، نتونستن دوست داشتن چیزی حلفه و حالا باید به عقب نگاه کنم و ممنون باشم از مسیری که طی کردم و قدم بعدیم رو بردارم. برای کسی که هنوزم میخواد بگه اساس ساده است باید بگم you're missing the point. مسئله این در و این چیزا نیست، مثلا اون سادگی و این پیچیدگی نیست، اینا مطرح نیست. کاراکترها بیشتر از یک تصور و ایده فیکشنالن و ریپرزنتیشنی برای انسان یا یک بخشی از درون خود ما. پس وقتی یکی دنبال همچین چیزی باشه و این اثر جلوش قرار بگیره، مثل اولین باری میشه که شما یک چیز عجیب و غریبی تو زندگیتون دیدید که مهم نیست چقدر خطا داره، چقدر خوبه یا بده، به شما شکل داده و شما رو تو مسیری انداخته که هیچ وقت از یادتون نمیره و این خیلی عزیزه که میبینید چطور یک اثر باعث شده یک بیلی رو بردارید و شروع کنید به شخم زدن و چه مسیر عجیب و غریبی رو طی کنید و holy shit. همین عزیزان، همین. چیز دیگه نمیمونه که در رابطه با اثر بهش اشاره نکرده باشم. تا اونجا که میخواستم این ویدیو شامل همه چی شد و حتی بیش از حد مختون رو خوردم و چون بازنویسی کرده بودم گفتم یک سری جاها خودم رو از مابین متن برداشتم که البته نمیشه برداشت و حذف نشدنیه و در نهایت کسی که منو بشناسه در نوشتار من حس میکنه اون چیزا رو و گفتم حذف هم نخواهم کرد. در نتیجه ادامه ویدیو خاطر بازیه و یکم تعریف روایت خودم و اگه کسی دوست نداره میتونه ویدیو رو ببنده. صحبت‌های من راجع به اثر دیگه اینجا به اتمام میرسه. نظرم بود ویدیو رو جدا کنم دوتا بشه و اون تجربه خودم رو بگم، ولی گفتم شاید خارج از کانتکست عجیب به نظر بیاد و جور دیگه نشون بده حرفام. اینطور میگن که اگه یه بچه میپرسه چطور بارون میاد نباید جواب مشخصی بدی تا کنجکاوی و حساشو بکشی و یه استاپ ساین بهش بدی، ولی هر کدوم از ما به شکل‌های مختلفی استاپ ساین رو تو زندگیمون گرفتیم. من به طرز احمقانه‌ای میگرفتم. من بچه بودم وانوار عاشق خلق کردن بودم، عاشق نقاشی بودم، عاشق بازی بودم، ولی هر کدوم از اینا توسط خود خانواده تازه از بین رفت تا افراد دیگه. یعنی مثلا گیم به خاطر این بود که من هنوز 15 سال نداشتم ولی مادر بزرگم و خاله هام مسخرم میکردن که تا کی میخوای بازی کنی، تو مرد شدی و این قضیه و خیلی چیزای دیگه موجب این میشد که من ایمپاستر سیندروم داشته باشم. اینطوری باشم که اوکی من هیچی نمیگم، هیچی قرار نیست چیز کنه، اگه موفق شدم شانسه، به موفقیت هیچ وقت باور نداشتم، نه امکان نداره من چیز شم، نه من دارم این کار اشتباه میکنم. یا همون نقاشی فکر میکردم داوینچیم چون معلم از 10 بهم 11 داده، عشق میکردم با نقاشی. این که میتونستم چیزی که تو ذهنم رو به تصویر بکشم و چقدر دوست داشتم نقاشی بود، واقعا اوکی بود، خیلی خوب بود. ولی اون دفترچه‌ای که توش میکشیدم و دفترچه بنتنم بود انداختش رو سلاشخال
و از عمدم نبود، مامانم متوجه نشد و انداخته شد سطل آشغال. باورم نمیشه چجوری گریه میکردم. فکر کردم اون دفترچه داره بهم جادو میده، انگار اون دفترچه داره باعث میشه من بتونم نقاشی بکشم. گریه میکردم، میگفتم که آره الان نقاشیم بد شده، توانایی نقاشی از دست دادم، چرا انداختی سطل آشغال؟ تو آشغال رو گشتم پیدا نکردم. مامانم یه دفترچه دیگه داد، گفت آره تو این بکش اشکال نداره دیگه. و نمیتونستم بکشم، هرچی میکشیدم بد بود. این تا مگه میشه؟ انگار توانایی نقاشی کشیدم از دست دادم و تا سالها دست به قلم نزدم. یادم نمیره روزی که من قلم دیجیتال خریدم. اصلا خاطراتم زنده شد کلا تو این فاصله که از سر ریدم و یاد خیلی چیزا افتادم. همون ویدیویی که درست کردم و احساسی که داشتم تو اون 30 روز نقاشی، چطور نقاشی کنم، چطور اون حس ساختن، تلاش، کسی بفهمه چقدر عزیزه، چقدر خاصه. و لحظه به لحظهش چسناله‌ای بود که الان خودم نمیتونم گوش بدم. نمیگم چسناله، ولی مستقیم صحبت نکردنم و شفاف نبودنم موجب این میشد دقیقاً چیزی که تو ذهن و قلبم میگذشت رو نمیگفتم و باعث میشد هر چی عقب‌تر بریم ویدیو عجیب‌تر میشدن. به عنوان کسی که پروسه ساختن رو دوست دارم، واقعا یه داکیومنتری از این میخوام. کاش آرچیپر روش کار کنه. من الان دوره تراپی کامل دکتر کیو دارم. یوتیوبش تا اونجا که میتونم ویدیوهاشو دیدم و به خاطر شرایط زندگی که داشتم خیلی زود با کتاب و روانشناختی و اینجور چیزا درگیر شدم و همیشه چیزای مربوط به روانشناسی دوست داشتم و حرومزاده بازی هاشم در می‌بردم. یعنی مثلا یه نفر یه کتاب میخونه، آقا این مغلطه است، تو باید حواست باشه که کسی به نسبت تو استفاده نکنه، ولی تو یاد میگیری تازه مغلطه میکنی. در تمام نقطه‌های مختلف این مسیر قرار داشتم و با شدت خیلی زیادی هم. و حالا مثلا یه چیزی یه جوری تو رو تریگر میکنه که پس میکنی هیل نشدی، شاید خیلی عجیب و غریبه. یعنی 10 بار بین هر خطم دیشب داشتم می‌نوشتم عذر میخوام چون تحت تاثیر قرار گرفتم. الان مثلا خیلی دارم توضیح میدم که الان یه روز گذشته باز جای خودش بامزه است، ولی خب میفهمم از کجا میاد. بالاخره مثل وقت گذروندن با اثر میازاکی میمونه، چیزی نیستش که همینطوری ازش بگذری. و درست کردن این ویدیو واقعا سخت بود. دائما حس میکردم چیزی رو دارم خراب میکنم، ولی یادآور یه سری چیزا شد که برام خیلی عزیزه. مثلا زنده کرد برام اون موقعی رو که تو زندگی به این نتیجه رسیدم که اگه تو زمان به عقب برگردم هیچی رو عوض نمیکنم و خیلی برام عجیب بوده و هست. اتفاقات خیلی وحشتناکی تو بازار مختلف افتاده، ولی هیچ وقت نمیشه فهمید تغییر یه چیز ساده منجر به چه چیزی میشه. و من هر جور نگاه میکنم اگه یه زندگی راحت‌تر موجب این میشد که خودم آدم پست‌تری باشم، شخصی که الان هستم این اجازه رو بهم نمیده. به طرز بامزه‌ای با خیلی چیزا میتونستم اثر رو رفلکت کنم و در کنارشون قرار بدم. کجا یادم تعریف کردن یکی اسم منچ تیوی باعث میشد یه ویدیو دیگه درست کنم به هر قیمتی و تمام کلیپ هاش که ویدیوم رو دیده بود تو هارلم سیو بود. وضعیت یوتیوبرای ایرانی چطوری می‌بینی؟ قبول داری که هیچ کدوم از یوتیوبرها خلاقیت ندارن؟ معلومه که قبول ندارم. همین چند روز پیش توی استریم شادو لایز رو دیدیم. یکی از ویدیوهاش آموزش چجوری درست کردن ثامنیل بود. محسوس می‌کنه دیوای بود یا زمان. هوگیز سلام TFC این دیوونه بازیه چیه؟ سلام برسون تو میزنم به عشق تو قوی خوشگل خانم قوی میاد بازم میاد چیز میکنیم وای مردم یکی و کجا یه کامنت منفی باعث میشد حالم بد بشه. برای اینکه سین بمونم بر خودم وقت میذاشتم ببینم چطور واکنش نشون بدم. اصلا زندگی من واقعیه، چرا من به هر کی میگم باورش نمیشه؟ یعنی دارم خودم گول میزنم زندگی اونقدر بد نیست، زندگی یکی دیگه بدتره. و چرا تو هر چی بگی هر کی یه برداشت میکنه، هیچ هدفی نداشته باشی، هیچ نیتی نداشته باشی، بازم هر کی قراره یه جور چیز کنه. تو بخوای بهترین زندگی داشته باشی و خردمند باشی، هم کسایی هستن که از آدمای خردمند بدشون میاد. درک همه اینها درگیر یک سری مسیرهای روانشناختی شدن که به طرز احمقانه‌ای اینش واسم مهمه که حس می‌کردم از اون مسیر جنون‌آمیز یا کریتیو منو در می‌آورد. انگار یه لذت مازوخیسم طوری هم داشت که یک نفر سرگرم می‌شد. هرچند دیدم اینطور فایده نداره و هر کسی به هر بهونه‌ای دنبال سرگرمی هست همیشه و هر لحظه رو بخوای با سرگرمی بگذرونی برعکس حالت بدتر میشه. که حالا با خطاها و مسائل این شکلی روانشناختی کار ندارم، چون در همین موارد هم نتیجه‌ای که آدم میتونه بگیره از یک لولی به بعد سابجکتیو و نگاه خودش رو میتونه به دنیا داشته باشه. صرفاً بحث نگاه کردن به عقب و گذشته است. و
چیزایی که یادم میمد دیگه که دوست داشتم بگم حذفشون نکنم یا غیر مستقیم تو اثرم نذارم که خودم حالم به هم بخوره. چطور برام عزیز بود وقتی صدرا گوشیشو بهم نشون داد و اکثر ویدئوام رو تا آخر دیده بود، چه حسی داشتم. نمیتونستم از نگاه کردن به گوشیش دست بکشم و چندین بار نه تنها باید میپرسیدم که واقعا دیده یا نه، بلکه باز گوشیشو میگرفتم تا یک بار دیگه یوتیوب اکانت خودم رو چک کنم. یه تیکه حس میکنم کارامو خوب انجام دادم، یه تیکه رو نه تنها نمیدونستم چیکار کنم، انگار منجر به تخریب میشدم. نوشتن متن این ویدیو تا به همین الان فکر کنم 15 ساعت طول کشیده و البته با ضبطش و انقدر اثر من رو لمس کرده بود که نمیتونستم براش حتی ویدیو درست کنم. عزیزترین اثرهایی که تو زندگیم تجربه کردم من براشون ویدیو درست درمون ندارم و این آزارم میده، چون من میخوام راجع به چیزایی صحبت کنم که دوست دارم. عزیز بودن ساختن و مصرف کردن یک سری محتواها، اصلا همین پروسه ویدیو ساختن و چطور حس کردن فیک بودن وقتی که حرفای کسی دیگه رو میشیدم و خط به خط احساسات و تفکر منو بیان میکرد و حتی شاعرانه تر، حتی قشنگ تر، ولی انگار حق نداشتم تکرارشون کنم و تمام تلاشی که اصلا میکردم برای فی‌البداهه بودن ویدیوها تا اونجایی که اصلا هیچ ویدیویی نبینم چون نکنه نظرم با یکی دیگه برابر باشه. مقانه است، معلومه که خواهد بود. صدها هزاران نفر نشستیم یک اثر رو میبینیم که به خصوص قرار راجع به اون صحبت کنیم. چه اشکالی داره دقیقاً یک نظر و تجربه رو داشته باشیم؟ یا باز در راستای مسیر ساختن و توقف اینطور بودم که باید فاندامنتا رو یاد بگیرم، باید عقب بکشم، چی رو بهتر کنم یا نکنم، یا صرفا بهتر بسازم. حس اینکه یک نفر دیگه دقیقاً کاری که تو می‌خواستی رو کرده و تو توان تغییرش رو نداری، اینکه بالا بری پایین بیای. 500 سال قبل یک نفری بوده که انقدر از تو بهتر بوده که تو تمام زندگیت رو هم بذاری قرار نیست به اون برسی. ابجکتیو بودن و سابجکتیو بودن چیزها، دروغ‌هایی که میگفتم در رابطه با آگاهی و تجربه داشتن از یک سری چیزها به خاطر بازار روزی بودن و سبک زندگی که حلم میداد به مصرف محتوا، چون میترسیدم از اینکه زندگی اینطوری باشه. هنوزم که هنوزه وقتی میرم بیرون یه تاکسی رو نگاه میکنم که هر روز روی یک ریپیت زندگی شده اینطور میگذره و هیچی بهش اضافه نمیشه، واسم باور نکردنیه. هنوز بازار روز میرم مامانمو کمک کنم حالم بد میشه. بازار روز تنها جاییه که پنیک اتک میگیرم. حالا جدا از رفتارهای شیرین پدرانه و فشارهای الکی زیادی که خود مردم و همه میذاشتن رومون توی اون هفته بازارها، ولی اون عجیب بودن این قضیه است که من کل روزمرگیم رو اینطوری باید بگذرونم و جادویی بودن اون نخوابیدنها و بازی کردن GTA San Andreas. شنبه ها بازار روز به خاطر اینکه نزدیک خونه هم بود، مامانم که میومد حس میکردم یه فرشته اومده، یک فرشته اومده که فرصت اینو به من میده برم 12 ساعت بازم GTA San Andreas بزنم. چطور چیزها دست به دست هم دادن تا من به اینجا برسم و چه شکل عجیبی گیمر شدم، چه شکل عجیبی تونستم به کنسول دسترسی داشته باشم. تمام دروغ‌هایی که باعث میشد تا من برم گیم بزنم یه محتوایی رو مصرف کنم. فیلم سوپرمنی که میدیدم و مثلا فاکینگ مادر بزرگم میگفت چرا یوسف پیامبر نبینی. کلی اینساید جوک و چرت و پرت گذاشتن مخفی و چطور گذاشتنشون تو ویدیوهام و انتظار من برای اینکه ببینم کسی متوجهشون میشه یا نه و هیچی نمیشد و چه واکنشی داشتم. این که فکر میکردم بگه چی میشد اگه موفق میشدم یا نمیشدم و خوشحالم که نشدم، چون اگه میشدم یه استوب میزدم یه سری جاها، میدونم کجا اگه موفق میشدم تموم میشد و همون بهتر که مسیر تغییر و دیولپ رو ادامه دادم و این تغییر نیفتاد بینش. حتی اگه با موفقیت مالی میخواد باشه، تو لول عجیب و غریبی چیزها شدت داشتن. اینطور بود که وقتی یه کامنت خوب میگرفتم جشن میگرفتمش که هولی شت باور نکردنیه، یکی متوجه شده چی میگم، یا انقدر واکنش انسانگونه‌ای داره. حداقل مسئله متوجه شدن نیست، مسئله این نیستش که ما تقاضا داشته باشیم از خانواده‌مون ما رو درک کنن 100%. مسئله اینه که بفهمن که نمیفهمن. این اون شعور داشتن است، این اون درک داشتن است، واکنشی که دارن و نخوان از ریشه قطع کنن چیزی رو. حتی اصلا تاثیر ساختن رو مصرف محتوا و اینکه وقتی میخواید یه چیزی بسازید و نقش خودتون رو تغییر بدید، تعادل زندگی با ریسرچ ها از بین میره و حس میکنید نمیتونید هیچ کاری بکنید و نمیشه اثری رو تجربه کرد. صرفا برای تجربه کردن باید یاد گرفت، باید استادیش کرد، باید مثلا الان حتما راجبش صحبت کرد، هرچند اینم اشتباهه و شما حتی اگه متوجه نشید هم در ناخودآگاه مغزتون یک سری عملها رو در هر صورت داره انجام میده. الان بخشی از لذت هم شده ریویو دیدن، همیشه یاد گرفتن بوده، همیشه یاد گرفتن لذت بخش بوده، ساختن لذت بخشه و خواهد بود. یه نفری نیست،
درک بیشتر از یک سری چیزا خیلی منفعت داره تا ضرر و شاید مسیر عجیبی باشه ولی در طولانی مدت زندگی بهتری رو میسازه. حالا نمیتونم تصور کنم به عقب برگشتن همچی خوب هم نیست. من یک سری از این چیزها رو که نوشتم بیشتر سوار شده بودم روشون، ولی خب گفتم کوتاه کنم ولی حذف نه. ممنونم ازتون که این ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید و صمیم قلب خوشحال خواهم بود بابت زندگی کردن با تمام غم‌هاش و امیدوارم که شما هم زندگی لذت بخش داشته باشید و به خواستتون برسید تا بتونید قدم بعدیتون رو بردارید. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.